به نام حق و حقیقت، درود بر شما حقجویان گرامی. امروز میخوایم راجع به برهان صدیقین با هم دیگه صحبت بکنیم. البته بیشتر مباحث مربوط به برهان صدیقین رو قبلا توی برهانهای دیگه، به خصوص در برهان وجوب و امکان، با هم دیگه بحثش رو انجام دادیم، اما به خاطر اینکه یک جا دور هم جمع باشه این بحثها و به صورت منسجمتری در یک جا قرار داشته باشه و راحتتر بشه مراجعه کرد، اینها رو یک بار دیگه ما اینجا مباحثش رو تکرار میکنیم. اولین بار برهان صدیقین رو جناب ابن سینا اصطلاحش رو به کار برده و به همین برهان وجوب امکانی که تا الان داشتیم بحثش رو میکردیم گفته برهان صدیقین، و این جمله رو هم گفته که تو برهانهای دیگه از غیر حق به حق پی میبرند، اما در این برهان، منظورش برهان وجوب امکان، جز حق حد وسط برهان نیست. به همین خاطر اسمش رو گذاشته برهان صدیقین. قبلا بحث کردیم حالا منظورش چیه این از غیر از حق به حق پی بردن. مثلا منظورش اینه که شما توی برهان نظم یک سری مقدماتی دارید که اینها مقدمه تجربی هستند، یعنی شما باید بروید ببینید، تجربه بکنید، بفهمید که جهان هستی مانند فعل یک موجود باشعور است و بعد بیاید حالا با گزارهای دیگه به این نتیجه برسید که مثلا جهان خالقی دارد. اما ایشون ادعا میکنه، میگه که ما توی برهان وجوب امکان از هیچ مقدمه تجربی استفاده نکردیم، مقدمات ما فقط مقدمات عقلی محضه، حتی یک مقدار از این هم فراتر، یعنی فقط به عقلی محض بودنش هم کاری نداره. میگه حد وسط برهان ما خود خداست. حد وسط یعنی چی؟ ببینید، حد وسط یک اصطلاح منطقیه. مثلا یک قیاسی، حالا قیاس شکل اول رو شما در نظر بگیرید. جناب ارسطو میگه آقا قیاس اگر به این شکل باشه منتجه. یه چند تا شرط براش ذکر میکنه، حالا اینا رو بعداً ما اگر توفیقی بود با هم دیگه توی دوره آموزش منطق با هم این مباحث رو کامل بحث میکنیم. ایشون میگن که اگر شما مقدمه اولتون به این شکل باشه که مثلا الف ب است و مقدمه دومتون این باشه که هر ب جیم است، نتیجه شما این هستش که پس الف جیم است و یک جور این حمل شما حمل اندراجی هم باید باشه، یعنی الف ب است این همانی نیست، منظور این که الف زیر مجموعه ب است. حالا راجع به انواع حمل هم اگر فرصت بشود داخل همون دوره آموزش منطق با هم دیگه بحث میکنیم. حالا یک نوع حالت عضویتی که در جبر مجموعه ها توی ریاضی داشتیم اون شکلی. مثلا میگن ارسطو آدم است، انسان راه میرود، پس ارسطو راه میرود. مثال، خب این که گفتیم ارسطو آدم است یا ارسطو انسان است، منظورش این است که ارسطو عضوی از مجموعه انسان است. به این انسانی که اینجا تکرار شده توی این دو گزاره که اونجا هم گفتیم هر انسانی راه می رود و ارسطو انسان است، دو تا لفظ انسان به کار برده شد، به این میگن حد وسط این برهان. اینجا حد وسط توی این برهان انسان بودن است. یعنی ما چگونه فهمیدیم که ارسطو راه می رود؟ حد وسط ما این بودش که ارسطو انسان است، پس انسان هم راه می رود، پس ارسطو راه می رود. یعنی حالا اگر کسی بیاد در جمله دوم خدشه وارد کنه، بگه نه هر انسانی راه نمی رود، ممکنه انسانی باشه که پا نداشته باشه، خب برهان خراب میشه. یا بیاد بگه ارسطو انسان نیست، مثلا ارسطو یک مثلا جن بوده، خودش شبیه انسان ها در آورده. حالا به هر علتی اگه کسی در جمله اول شک بکنه، برهان باز هم از بین میره. اگر کسی بیاد بگه آقا حد وسط شما اینجا تکرار نشد، مثل چی؟ مثل اون جمله معروفی که میگن در باز است، باز پرنده است، پس در پرنده است. این درسته، اینجا شما لفظ باز تکرار شده، ولی معنای باز اینجا با معنای باز اونجا متفاوت هست، پس ما نمیتونیم بگیم در پرنده است، چون حد وسط ما تکرار نشده. یه چند تا شرط هستش که باید این شرط ها برقرار باشه. یکی مثلا این که باید این گزاره دوم حتما کلی باشه، یعنی باید بگیم که حتما هر انسانی راه میرود. اگه بگیم بعضی از انسان ها راه میروند یا بعضی از انسان ها شاعر هستند، لزومی نداره که ارسطو شاعر باشه، چون ممکنه ارسطو جزو اون بعضی باشه که شاعر نیستن. خب آقای ابن سینا میگه حق در برهان من حد وسط برهانه. واقعا اگه کسی برهان وجوب امکان رو خوب بررسی کنه، متوجه میشه که حد وسط برهانه جناب آقای ابن سینا حق نیست. اصلا این برهانشون حد وسطی ندارد و شاید اگر بخوایم با حالا یک سری تخفیف دادن هایی بخوایم مثلا حد وسطی برای برهان وجوب امکان پیدا بکنیم، حد وسط برهانشون امکان باشد، امکان داشتن، امکان داشتن وجود. مثلا
ایشون تمرکز اصلیشون در این که بخوان اثبات بکنن که این جهان خالقی دارد روی تقسیم وجود به ممکن و واجب بود دیگه. واجبش هم که نتیجه بود، پس اون چیزی که ایشون روش بیشتر بحث و تمرکز کردن امکان وجود بود. حالا به هر حال این که گفتن حق حد وسط برهانه پذیرفته نیست، حرف شایسته نیست. حالا بگذاریم، اگر منظور آقای ابن سینا این باشه که ما از مقدمه تجربی استفاده نکردیم، گفتم که این حرف اشتباهیست. ما باید در هر برهانی که میخواییم نتیجهش از جهان خارج به ما خبر بدهد، اینو به صورت حکم کلی دارم میگم، هر نوع استدلالی اگر بخواد نتیجهش حکمی راجع به جهان خارج باشد، باید مقدمه تجربی داشته باشد. اگر ما بخواییم بگیم که در جهان خارج در واقعیت خدایی وجود دارد، باید ما مقدمه تجربی داشته باشیم. حالا اینو بحثش رو توی برهانهای وجودی با هم دیگه مفصل مطرح میکنیم. هیچ برهان وجودی حجت نیست. چرا؟ چون برهانهای وجودی در تعریف میخوان ثابت کنن که خدا هست. این غیر منطقیه. شما باید مقدمه تجربی داشته باشید، یک چیزی را از جهان خارج بگیرید، حالا یه سری محاسبات و معادلاتی رو بهش اضافه کنید و روش انجام بدید و بعد نتیجه بگیرید که آره یه چیز دیگه هم هست در جهان خارج. این درسته، ولی بدون مقدمه تجربی اصلا برهان شما برهان نیست. شما فقط در ذهن خودتون ثابت میکنید که یه چیزی هست، در جهان خارج شما باید ثابت کنید که خدایی هست. الان مثلا تو همین برهان وجود و امکان، مقدمه‌ای که ایشون گفتن و تجربه بودیم بودش که چیزی وجود دارد، یه تجربه کردن که چیزی وجود دارد. گفتیم تجربه فقط مشاهده با چشم و شنیدن با گوش نیست، هر نوع ادراکی که ما از جهان خارج کسب میکنیم جزء ادراکات تجربی ما هست، از جمله حس وجود داشتن. اگر ما بگیم که این حس هست، یه زمانی راجعش بحث کردیم، ما حدود 50 خورده حس داریم از جهان خارج. اگر بگیم حس وجود داشتن هم یکی از ورودی‌های ذهن ماست، خب بله این هم میشه یک حس تجربی. اگر نه، پس باید این رو اثبات بکنیم. مثلا میگیم من مشاهده میکنم، پس من وجود دارم، حالا به هر علتی این رو گزاره رو مثلا ما بپذیریم، پس بگیم آقا پس موجودی وجود دارد، یا مثلا یه چیزی ببینیم بگیم پس این که من دیدم هست، پس وجودی وجود دارد. بالاخره ما یک مشاهده باید انجام بدیم. گزاره دیگه شون هم این شکلی بود، یعنی اینی که گفتن که وجودی است که باید ازلی و ابدی باشه، حالا با تمام تفاصیلی که اونجا بود، یعنی آخرش هم خیلی واضح و روشن نشد که منظورشون از وجوب وجود چیه دقیقاً. ولی خب حالا ما 4-5 معنی اینا ترجمه کردیم و براتون در هر معنی برهان رو تقریر کردیم. یعنی شما میتونید اونجا خوب مراجعه بفرمایید. حالا به هر حال اگه شما بخواید به ازلی و ابدی بودن چیزی مثلا پی ببرید، شما بخواید به قدیم بودن یا حادث بودن چیزی پی ببرید، شما لازم هستش که تجربه کنید. بدون تجربه این مفاهیم به دست نمیاد. حالا برخواه ادعایی که جناب ابن سینا مطرح کردن، گفتن برهان من برهان صدیقین است. چرا؟ چون که من فقط از خود خدا استفاده کردم، یا جهان هستی یا نظم در جهان هستی یا نمیدونم از حرکت و حدوث جهان هستی یا اینا استفاده نکردم. حالا چرا گفته صدیقین؟ حالا ما میخوایم صدیقین رو ترجمه کنیم، با چی ترجمه کنیم؟ ما صدیقین شاید مثلا بگیم خیلی خوب. صدیق شاید به معنای خیلی درست و خیلی راست، یعنی با صادق فرق داره. صادق یعنی کسی که راست میگه، راستگو. تصدیق هم بحثش جداست. اصلا تصدیق کردن یعنی اینکه شما راستی چیزی رو باید تایید بکنید، اون یه بحث دیگه. صدیق یعنی چی؟ صدیق یعنی دوست. صدیق بدون تشدید میشه دوست، اینم اینجا خیلی معنی مناسبی نیست. صدیق یعنی اون چیزی که خیلی دیگه راست و درسته، اون کسی که بسیار راست میگه، یعنی از شدت راستگویی زبان زده در بین همه مردم جهان باشه. مثلا فردی به اون باید بگیم صدیق، یعنی خیلی دیگه صادق هست. اینم برهان صدیقینه، یعنی کسایی که دیگه توی مباحث عقلی به عالی ترین درجه رسیدن و تمام افعال و رفتار و کردار اینها راست و درست و مستقیم هست، اینها از این برهان استفاده میکنن که دیگه کوچکترین خدشه‌ای به این برهان وارد نمیشود، به خاطر این گوشن صدیق. حالا ما بررسی میکنیم برهان وجود امکان که بررسی کردیم، حالا این برهان دیگه ای هم که اینا میگن نه اون صدیقین نیست و این صدیقینه، اینم بررسی میکنیم ببینیم آیا واقعا هیچ خدشه‌ای به این برهان وارد نیست یا اینکه وارد هست. البته یک نکته هم بگم، جناب ابن سینا میگه که شما توی برهانهای دیگه از فعل خدا یا از مخلوقات خدا اومدید برای وجود خدا استدلال کردید. من اومدم بحث رو بردم روی ذات خدا، یعنی گفتم خود وجود خدا، یا ممکن الوجود اون چیزی که هست یا واجب الوجوده. میگه من اومدم راجع به خود ذات صحبت کردم، نیومدم از فعلش یا مثلا از مخلوقاتش از جهان هستی مثلا بیام پی به خود وجودش ببرم. بر فرض که
این جمله درست باشه من تفاوتی احساس نمی کنم. یعنی حالا اگر کسی مثلا از فعل واقعا اثبات کنه که خدا هست ما کاملا قانع میشیم، اگر کسی از رو مخلوق بتونه اثبات کنه که خدا هست باز ما کاملا قانع میشیم، اگر کسی از رو خود ذات هم بخواد این مطلب رو انجام بده ما باز کاملا قانع میشویم. یعنی من برتری احساس نمی کنم در اینکه برهانی حالا بخواد مثلا تمرکزش رو بگذاره روی ذات خدا، یعنی خود وجود خدا اصلا به مخلوقات و فعل خدا کاری نداشته باشه، یا یعنی اینکه نه برهانی بخواد بیاد مثلا روی نظم در جهان هستی حالا مثلا بخواد اثبات بکنه. اگه واقعا منطقی باشه برهان ما میپذیریم، چه مقدمه تجربی داشته باشه چه مقدمه تجربی نداشته باشه مهم نیست این مباحث. اصلا ما این حرف را بهش اعتقاد نداریم که اگه برهانی حالا مقدمه تجربی داشته باشه ضعیفه یا اصلا مقدمش فقط عقلی باشه قویه، نه اتفاقا برعکس گفتیم باید برهان های اثبات خدا حتما مقدمه تجربی داشته باشه. اگر برهان صورتش مادهش صحیح باشه ما کاملا اون برهان رو میپذیریم، هیچ نیازی نیستش که حالا شما بگید که این برهان راجع به ذات خدا هست یا راجع به فعل خدا هست یا راجع به مخلوق خدا. این مباحثیه که حالا فلاسفه یک مقداری خودشون رو با این مباحث حاشیه‌ای درگیر کردن. تقریراتی که گفتم از برهان صدیقین ارائه شده، اولش این برهان وجوب امکانی بود که با هم صحبت کردیم و بعد از ایشون هم همه فلاسفه تقریبا به این برهان پرداختن و تغییرهای متنوعی هم بر این برهان ذکر کردن. شاید حدود 20 تا تغییر از برهان صدیقین وجود داره که خیلی هاش هم شبیه به همدیگه است، یعنی تفاوت خیلی زیاد و واضحی با هم دیگه نداره. ما فقط الان چند تا تغییر مشهورش رو برای شما بیان میکنیم. خب تقریر آقای ابن سینا که گفتیم یه فقط اینجا من رو یک بار میخونم، بعدا میتونید اگه میخواستیم مفصل‌تر به نقدش مراجعه کنید کلیپ های قبلی راجع به برهان وجوب امکان هست مفصل میتونید مراجعه بفرمایید. ایشون میفرمایند که موجود به دو دسته واجب الوجود و ممکن الوجود تقسیم میشود. واجب الوجود حالا شما اینجوری فکر کنید کسی که در وجود داشتن خودش استقلال داره، وجودش یه جورایی از درون خودش میجوشه، حالا اینجوری فرض کنید. ممکن الوجود کسی که وجودش رو بعد از دیگری بگیره. بعد ایشون میان میگن که اونی که ممکنه خب نمیتونه از طرف خودش به خودش وجود بده که، پس بعد از دیگری بگیره وجودش رو. اون دیگری یا خودش ممکنه یا واجب. اگه واجب باشه که مطلوب ما ثابته که واجبی وجود دارد، اگر ممکن باشه برای اینکه دور و تسلسل پیش نیاد باید در نهایت به یک واجب برسد، پس در نهایت ما یک واجب الوجود داریم. و میگن نتیجه برهان ما همینجا به دست میاد. از این برهان ما می‌خواستیم به این نتیجه برسیم که واجب الوجودی وجود دارد، یعنی کسی که وجودش از درون خودش بجوشد. خب جناب آقای ملا صدرا ایشون میگن که نه، برهان ابن سینا برهان صدیقین نیست. چرا؟ چون توی برهان صدیقین باید به حقیقت وجود ما نگاه کنیم، ولی آقای ابن سینا اومده به مفهوم وجود نگاه کرده. حالا من فعلا نمیخوام وارد این مبحث بشم که ابن سینا چیکار کرده، ملا صدر نقدش بهش وارد هست یا نه، چون برای ما اصلا مهم نیست که حالا برهان اول سینا صدیقین هست یا نه، یا اصلا برهان صدیقین چی هست، یعنی صدیقین بودن یک برهان به چی بستگی داره. اینه برمونشون یک برهانی ما میخوایم که اثبات بکنه خدا هست، ما اینه میخوایم. حالا چه صدیقین باشد چه صدیقین نباشد، چه از حقیقت وجود شما به این نتیجه برسید که خدا هست، چه از مفهوم وجود به این نتیجه برسید که خدا هست. ولی توی یک جمله بگم نقد آقای ملا صدرا به جناب ابن سینا خیلی هم وارد نیست، یعنی اینجوری نیستش که آقای ابن سینا از صرف مفهوم وجود رسیده باشه. اینو حالا بعداً اگه مقاله چیزی خواستید بهتون معرفی میکنم که مطالعه بفرمایید یا سرچ بکنید تو اینترنت. یه بحث خیلی حاشیه‌ایه، یه مقداری هم ما توی تک تک گزارش احتمالاً اشکال داشته باشیم، ولی حالا از این مبحث میگذریم. جناب آقای ملا صدرا چی میفرمایند؟ اینجوری میفرمایند، میگن که بدان که راهها به سوی خدا فراوان است، زیرا او دارای فضائل و کمالات متعددی است و هر طایفه ای قبله ای دارد که خداوند آن را تعیین می کند، ولی بعضی از این راه ها محکمتر، بهتر و نورانی تر از بعضی دیگر است و محکمترین و بهترین برهان برهانی است که حد وسط آن غیر از واجب نباشد. در این صورت راه با مقصد یکی خواهد بود و آن راه صدیقین است که آنان از خود او بر خودش استشهاد می کنند و سپس از ذات بر صفات و از صفات بر افعال. ببینید احتمالا متوجه شدید که با چه فردی طرف هستید. آقای ملا صدرا یک حالا به اصطلاح امروز ما آخوندی بوده، توی حوزه علمیه تحصیل میکرده، تدریس میکرده و اهل فلسفه هم بوده. یک زمانی ایشون سعی میکنه به ریاضت و عزلت و دوری از مردم دنیا اینها روی میاره، میره توی حالا روستایی، توی خونه، توی حالا کلبه درویشی شروع میکنه یک سری عبادتهایی انجام میده، یک مسلک عرفانی به اصطلاح شروع میکنه برای خودش تعیین کردن و
پس از مدتی ایشون ادعای کشف و شهود و نمیدونم اشراق و از اینجا چیزا میکنه و میاد بیرون و سعی میکنه که یک فلسفه جدیدی تلفیقی با عرفان و تلفیقی با قرآن، حرفای زیبا رو سعی میکنه توی مباحث خودش وارد بکنه، از آیات قرآن هی استشهاد بکنه، یک جورایی فلسفه رو از اون حالت خشکی که منطق محض بود ایشون خارج میکنه. حالا این که مثلا میگه راه مقصد اینا مباحث عرفانیه، یعنی شما اول باید تصور بکنی که راهی وجود دارد، مقصدی وجود دارد. اینو اهل عرفان شاید یک فرصتی، حالا من راجع به عرفان اسلامی و کلا عرفان، حالا عرفان ها متعدد هستن، فقط اسلام عرفان نداره، برای شما صحبت بکنم. من خودم یک زمان زیادی از عمرم رو درگیر فرقه های عرفانی بودم، از نزدیک با دراویش، با اهل عرفان نشست و برخاست داشتم و شناخت تقریبا جامعی دارم از مباحث عرفانی. مباحث جذابی است برای جوان ها، ولی اگه کسی اندک خردی داشته باشه متوجه میشه در نهایت که اینها یک نوع، حالا نمیخوام لفظ بدی به کار ببرم، ولی دکانیست به اصطلاح برای جذب کردن حالا اون فرقه ای از جوانها که اندکی دنبال معنویت و نورانیت و مباحث غیر عادی تر میگردن. بالاخره یک نوع دکانی برای آنها هم وجود دارد. به هر حال بگذاریم، ولی خب اینها یک سری چیزهایی رو بهش باور دارن. مثلا میگن انسان در این دنیا باید یک راهی رو بپیماید و بی هدف نیست و اون راه مثلا رسیدن به خداست. بعد حالا یه سری چیزایی رو، عوالمی رو اینها برای خودشون فرض میکنن، جهانهایی رو، حالا ارتباط این جهانها چگونه است اینو بعدا بهتون توضیح خواهم داد، ولی به این شکلی که ما فکر میکنیم مثلا یک جهان موازی یا مجازی اینا، این شکلی نه، اینجوری تصور نمیکنن. ما عرفانهای شرقی هم داریم، اونها هم یک همچین حرفایی رو میزنن، یعنی غیر از این ادراکات فعلی که ما داریم از این جهان هستی، ادراکات دیگری رو اینها میگن که وجود دارد و میگن شما باید یک سری ریاضتهایی رو بکشید تا اون ادراکات شما فعال بشه. و خلاصه یک استادی هست و اطاعت محض از استاد و هزاران کار حالا خوب یا بدی که اینجا صورت میگیره و بحثش مفصله، بحث عرفان. ولی خب ایشون هم الان نگاه کنید تو همین جملاتی که بیان کردن، یک جورای انگار مثلا برهان رو ایشون از حالت برهان منطقی که مثلا بگه کسی خدا وجود داره خارج کرد. ایشون در واقع یک جوری میگه که راه شناخت خدا، یه جوری انگار منظورش اینه که صدیقین اینگونه میرن خدا رو میشناسن، یک جوری مثلا شبیه این که شما بروید یک جایی و یک چیزی رو مشاهده بکنید. یه حالت اشراقی داره ایشون بیان میکنه، یعنی اول صدیقین میرن ذات خدا رو مشاهده میکنن، بعدش میان صفاتش رو میبینن و بعدش میان افعالش رو میبینن. حالا این ادعاهایی است که ایشون مطرح کرده، بحثش مفصله تو مباحث عرفانی، نتیجه مهمی هم برای ما نداره که ما وقتمون رو خیلی بخوایم برای این حرام بکنیم. یک کلام شما ثابت کن که این جهان خالقی دارد، ما بریم به کارمون دیگه، تموم میشه، هم شما به نتیجه خودت میرسی هم ما دست از تلاش بیهوده انکار خدا برمیداریم. خب آقای ملا صدرا میفرمایند که حقیقت هستی موجود است، بدین معنا که عین موجودیت است و عدم بر آن محال است. برید منظورش چیه حقیقت هستی موجود است؟ منظورش اینه که آقا هر چیزی که هست هست و هر چیزی که هست هست. خب بسیار خوب، اینو ما یک جور حالا حالت این همانی داره ما میفهمیم و میگه که اون چیزی که وجود دارد وجود دارد، یعنی حقیقت هستی همون چیزی که وجود داره و اون حالا عین موجودیت، خب عین موجود یعنی وجود داره دیگه، وجود. و عدم برام محال است، یعنی معدوم نیست. خب بله، اینا ما میدونیم چیزی که هست محاله که نباشه، چون هست. اجتماع نقیضه رو ما قبول نداریم، البته اجتماع نقیضه هم بحث مفصلی داشت، قبلا براتون گفتم، اینا دیگه تکرار نمیکنم. بعد میفرماید که از طرفی حقیقت هستی در ذات، یعنی در موجودیت و در واقعیت داشتن خود، مشروط به هیچ شرط و مقید به هیچ قیدی نیست. باز منظورش چیه؟ ببینید این یک پیش زمینه ارسطویی داره که گفتم ارسطو یک جورایی حالا یک وجود بسیطی رو قائل هست که این انگار مثل یک بخاری کل جهان هستی رو پر کرده، بعد یک سری ماهیت های میان اینو مثل یک حباب های شکار میکنن، این وجود رو درون خودشون گیر میندازن. مثلا یک درخت میاد، ماهیت درخت مثل یک پوسته مثلا حالا 20 کیلو وجود رو میاد درون خودش جا میده و وجود دار میشود. خیلی تصور این فلسفه ارسطویی سخته و تعجب میکنم چجوری 2500 سال هنوز داره به حیات خودش ادامه میده این فلسفه. به هر حال ایشون این حرفشون بوی اون مطالب رو داره، میگه که حقیقت هستی توی ذات خودش، یعنی توی این که وجود داشته باشه، حقیقت هستی یعنی اون چیزی که هست، مشروط به هیچ شرط و مقید به هیچ قیدی نیست. هستی چون هستیست موجود است. ببینید الان بحثش راجب درخت نیست،
ایشون اعتقاد داره که درخت مقید به قید است و مشروط به شرط است وجود داشتنش. نه، درخت رو نمیگه، اون ابره رو داره میگه، اون بخاری که کل جهان هستی رو پر کرده به نام هستی، اون رو میگه. میگه هستی هست چون هست. خب میگه نه به ملاک دیگر و نه به فرض وجود دیگر. پس هستی در ذات خود مساوی با بی‌نیازی از غیر و نامشروط بودن به چیز دیگر، یعنی مساوی وجود ذاتی ازلی است. تمام. در نتیجه حقیقت هستی در ذات خود قطع نظر از هر تعینی که از خارج به آن ملحق شود مساوی با ذات لایزال حق است. میگه شما مفهوم وجود داشتن نه، مفهومش نه، کاری نداره با مفهوم. ما مفهومی از وجود داشتن داریم تو ذهنمون، یعنی ما اومدیم یک درخت دیدیم گفتیم آیا این وجود داره یا نداره، گفتیم بله. یک سنگ دیدیم گفتیم آقا این وجود داره یا نداره، گفتیم بله اینم وجود داره. یک میز دیدیم گفتیم این وجود داره یا نداره، گفتیم بله وجود داره. ذهن ما اومده مفهومی رو به نام وجود داشتن از این ادراکات انتزاع کرده. به خاطر همین میگم که مباحث رو به صورت پیوسته از اول پیگیری بفرمایید، چون ما مفصل بحث ساختار ذهن انسان و روش انتزاع مفاهیم رو مفصل ما برای شما توضیح دادیم قبلا. اینکه ذهن چگونه کار میکنه، چگونه مفاهیم رو برمی‌داره، وجود یعنی چی، مفهوم یعنی چی، جزئی چیه، کلی چیه، تصدیق چیه، اینا رو قبلا مفصل با هم بحثش رو انجام دادیم. خواهش من از شما اینه که اگر ندیدید اول حتما اونها رو ببینید. مباحث پیوسته است، این مباحث درسه، طرح درس اینها. اینا یک کلیپ نیستش که شما بیاید حالا یک قسمتش رو بردارید نگاه کنید و فیض ببرید، نه اینجوری نیست. شما باید مباحث رو از ابتدا پیگیری بکنید بیاید جلو تا متوجه بشید. خب ایشون چی داره میگه اینجا؟ ایشون بحث مفهوم وجود رو نمی کنه. خب ما یک مفهومی در ذهنمون داریم، این مفهوم ذهنی به نام وجود داشتن. ایشون میگه این مفهوم وجود داشتن یک چیزی در خارج هم دارد، یک کلی وجود، همونطوری که ما درون ذهنمون کلی وجود داریم، ایشون در خارج می تصور میکنه به نام هستی. به درخت نمیگه هستی، ایشون به میزم نمیگه هستی. گفتم یک چیز کلی به نام هستی در جهان خارج ایشون تصور میکنه. ما قبلا گفتیم ما چیزا کلی طبیعی رو قبول نداریم، یعنی ما وقتی میگیم درخت سرو، درخت چنار، درخت زبان گنجش، درخت گردو، دیگه یک کلی به نام درخت ما در جهان خارج نداریم. در جهان خارج فقط همین جزئی ها هستن، همین مصادیق هستن. مفهوم درخت، کلی درخت، یک سری شرایطی هست که هر چیزی در اون شرایط صدق بکند درخت خواهد بود. یک سری مجموعه شرایط هست که اینها در بانک اطلاعاتی مفاهیم ذهن ما ذخیره شده. اصلا چیزی نیست مفاهیم، مفاهیم یک انتزاع فقط. وجود داشتن اصلا در خارج وجود نداره، وجود داشتن یک مفهوم ذهنیه. تو خارج فقط درخت و سنگ و میز و حیوان هست. اینا خوب بهش دقت داشته باشید. ما چیزی به نام ابر هستی در جهان خارج نمیشناسیم. اصرار داره آقای ملا صدرها، اصرار داره بگه نه، حقیقت هستی موجود است در همین جهان خارج، هستی محض، وجود داشتن بدون هیچ قید و شرط. اگر قید بخوره میشه درخت. ایشون هم چیزی در نظر داره، میگه درخت رو ببین، درخت بودنش رو ازش بگیر، چی میمونه؟ هستی درخت، وجود داشتنش. مثلا میگم ایشون مثال میزنه، میگه میز رو ببین، میز بودنش رو ازش بگیر، چی میمونه؟ میشه چوب. حالا چوب بودنش هم ازش بگیر، چی میمونه؟ وجود. خیلی بحثش بحث اشتباهه، بحث پیچیده ای هم هست. یعنی شاید در نگاه اول یه بچه طلبه‌ای که میاد این جمله رو میشنوه بگه به به عجب جمله عرفانی، ولی خب غلطه واقعا. یعنی ما اینکه بهش میگیم از میز، میز بودنش رو بگیر، ما این حرف اشتباهی است. حرف ما نمیفهمیم، میز تشکیل نشده از چوب به علاوه شکل میز، این حرف اشتباهیه. و خود چوب تشکیل نشده از مثلا حالا وجود به علاوه ماهیت چوب. ماهیت چوب مثلا بشه اون ساختار سلولیه که مثلا چوب داره. بگیم یک ماهیت هست به علاوه یک وجود، میشه این با هم دیگه میشه مساوی این چیزی که در خارج ما میبینیم. این حرف غلطه. این جهان بینی برای 2500 سال پیشه. گفتم اینا یک سری چیزایی رو اعتقاد داشتن به نام وجود، یه سری سری اعتقاد داشتن به نام ماهیت، و میگفتن این ماهیت میاد یه مشت از اون وجود رو ور میداره، درون خودش اسیر میکنه، ترکیب اینها میشه این چیزی که شما دارید میبینید. غلطه دیگه آقا، واقعا اینجوری نیست دیگه. ما چیزی به نام وجود خالص در جهان خارج نداریم. وجود یک مفهوم فقط، وجود فقط و فقط یک مفهومی که ذهن ما انتزاع کرده. این رو خوب دقت بکنید آقایون فضلا، آقایون اهل فلسفه، اهل علم، اهل منطق. ما در جهان خارج وجود نداریم، ما در جهان خارج موجود داریم. اینها رو خوب دقت بکنید. اصلا ما وجود رو چی تعریف کردیم؟ گفتیم اون چیزی که بر همه چیز صدق میکنه. تعریفش مساوی یک تعریف یک خطی بود. گفتیم اون کلی که بر هر چیزی صدق میکنه کلی وجود داشتنه.
یعنی هر چیزی که شما ادراک کردی موجود است. ما اصلا وجود داشتن این تعریف کردیم، ما هیچ تعریف دیگه از وجود داشتن نداریم. گفتیم هر چیزی که شما ادراک کردی اون موجود است، اون وجود دارد. موجود یعنی چنین وجود دار. یه بحثا اینا میگن وحدت وجود و موجود، اینا بحثایی که خودتون هم اگه به صورت خودخوان برید مباحثو بخونید به غلط بودنش پی میبرید، لازم نیست کسی بیاد برای شما اشتباهات اینا رو تذکر بده. واضحه دیگه، وجود موجود است، نه این اشتباهه، موجود وجود است، نه اینم اشتباهه. موجود یعنی چیزی که وجود دارد. وجود یک مفهوم ذهنی است، وجود یک ابری نیست در جهان خارج. ببینید وقتی میگید خارج یعنی یک چیزی باید باشه در ادراکات ما، نه در انتزاعات ما در بانک اطلاعات مفاهیم ما، نه یعنی در خود ادراکات ما، یعنی یا باید دیدنی باشد یا باید شنیدنی باشد یا باید بویدنی باشد، در ادراکات ما باید باشد. اون حس وجود داشتن رو با این اشتباه نکنید. اون که ما گفتیم حس وجود داشتن، حالا اگرچه که بحث سرش که این حس هست یا نه، یعنی ما میبینیم و میشنویم و از اونجا استدلال میکنیم که هستیم، پس یا اینکه نه کلا چه ببینیم و چه نبینیم ما بودن خودمون رو از طریق یک حس جدایی احساس میکنیم. حالا بدون اینکه بخوام راجع به این بحث بکنیم، ما بودن خودمون رو داریم درک میکنیم، ما وجود رو درک نمیکنیم. کسی فکر نکنه که مثلا ما یک سنسوری داریم، سنسور وجود سنج، اما چرا که ما یک چشمی داریم که نور رو میسنجد، گوشی داریم که امواج صوتی رو مثلا درک میکنه، یه سنسوری داریم که این ابر وجود رو مثلا احساس میکنه. نه این حرف غلطه. وجودی در جهان خارج وجود ندارد. آقا ایشون چی میفرمایند؟ میگن که در نتیجه حقیقت هستی در ذات خود قطع نظر از هر تعینی که از خارج به آن ملحق شود مساوی با ذات لایزال حق است. یعنی چی؟ آقا ما تعریف میکنیم به این وجودی که در جهان خارج هست، میگیم خدا. این ابر وجودی که شما تصور کردید در جهان خارج، که هر چیزی که موجود است اندکی از او رو اومده از خارج تعین بهش اضافه کرده، الان همین الان گفتیشم یه تعینی که از خارج اومده بهش ملحق شده، این ماهیتی که از خارج اومده به این وجود چسبیده، یه تیکش کرده کوه، یه تیکش کرده هوا، یه تیکش کرده درخت، یه تیکش کرده ماشین، اون وجود خالص که میگه زاب بیرنگ صد هزاران رنگ شد پدیدار در گل و گلزار، اون آب بیرنگی که توی همه این اشیاء هست، اون ابر نامرئی که نه جرم داره نه حجم داره نه هیچی نه بو نه رنگ نه مزه ولی هست، این خود خداست. یعنی الان داره تعریف میکنه اصلا مساوی با ذات لایزال حق است. خب چرا لایزاله؟ چون گفت هستی دیگه، هستی هست دیگه، چون هستیه پس هست. اون اول گفت حقیقت هستی موجود است، یعنی خودش هست، یعنی عین موجودیت است و عدم براش محال است، یعنی هست دیگه، چون اسمش هستیه پس هست. ببینید این مقالطه سیمرغ بودا، من توی سیمرغ به شما بیان کردم. من فرض کنید برای شما تعریف کنم سیمرغ چیست، من میگم سیمرغ پرنده ایست که هزار متر طول داره و هست. یعنی وجود داشتن رو بیارم تو خود تعریف سیمرغ. آیا پس سیمرغ هست؟ نه دیگه، دلیل نمیشه من چون در تعریفش گفتم سیمرغ پرنده ایست که هزار متر است وجود داره پس حتما وجود داشته باشه. برای وجود داشتن ما دو جهان خارج مراجعه بکنم. اینا هم چون اسمش رو گذاشتن هستی، گفتم خب هستیه دیگه، هست، عدم برش محال است. یک ابر موهوم بدون علامتی رو اینها فرض کردن اول، بعد اسمش رو گذاشتن وجود، بعد گفتن چون اسمش وجود است پس وجود دارد. ببینید از تعریف دارن اینا اثبات میکنن که هست. به خاطر همین آقای ملا صدرا میگه من اصلا از مقدمات تجربه هیچ استفاده نکردم، چون راست میگه، هیچ استفاده نکرده. اینو برهان وجودیه، در واقع برهان صدیقی نشون اومده، تعریف کرده، گفته خدا همین هستی هستش که تو همه چیز هست. آیا رفته تجربه کرده؟ نه، ادعا کرده. ایشون ادعا کرده چیزی هست که هر چیزی بخواد وجود داشته باشه باید از اون چیز یه مشت برداره، دو کیلو برداره بریزه تو کیسه خودش تا وجود دار بشود و اینه ناموجود میشود، عدم میشود. شون همچین چیزی رو ادعا کرده، گفته همچین چیزی هست، بعد اسمش رو گذاشته هستی، اسمش رو گذاشته وجود، اسمش رو گذاشته حقیقت وجود. آیا ابن سینا این حرف رو نمیزد ها؟ ابن سینا داشت موجود رو تقسیم میکرد به ممکن الوجود و واجب الوجود. حالا اینکه تقسیمش درست غلطه بماند، ولی خب موجود که وجود دارد. ابن سینا حداقل مقدمهش مقدمه درستی بود، مقدمه اولش میگفت موجودی وجود دارد، ما اون رو پذیرفتیم، یک چیزی بالاخره در جهان واقع هست، این رو ما میپذیریم. اما این که ایشون میفرماید وجود وجود دارد، اونم در جهان خارج وجود دارد، نه مفهوم وجود، خود وجود، ما این حرف رو به هیچ وجه قبول نداریم. بس میشه بس مبنایی. اگر کسی بیاد به ما نشون بده وجود رو یا به هر نحوی اثبات بکنه که آره این نظریه درسته، بله خدا هست، ما اینو میپذیریم. نامگذاریه دیگه. اگر کسی اثبات کنه که یک ابر نامرئی در کل گیتی هست، هر چیزی هر ماهیت میاد یک کمی از اون میکنه میشه وجود دار، به محضی که از دستش میده میشه ناموجود، ما اسمش میذاریم خدا. خب نامگذاری کرده ایشون، ایشون کاری نکرده، اصلا برهان نیاورده، گفته این ابر نامرئی رو ببین، اسمش ما میذاریم ذات لایزال حق. چرا لایزال؟ چون که هستیه دیگه، هستی که از بین نمیره، هست از اولم بوده تا آخرم هست، اصلا هیچ قیدی هم نداره، مستقل از زمان و مکان و همه چیز هست.
نمیگه هر چیزی که هست خداستا. اینم باز دقت کنید. این اشتباه نکنید. بعضیا توی عرفان‌های جدید این حرف رو میزنند. میگن خدا هر آنچه هست خداست. نه. ایشون این رو نمیگه. میگه هر آنچه هست لقمه هایی از خدا کندن و شدن وجود دار و شدن موجود. خدا اون چیزی بوده که اینا آمدن ازش یه مشت برداشتن. تمومم نمیشه. هستی اون ابره بوده. این هر آنچه هست اومدن از اون ابره یک ماهیت بهش چسبوندن یه تیکه جدا کردن مثلا. خب دیگه متوجه شدین دیگه برهانی که ایشون داشت چه برهانی بود و این ادعایی که میگن برهان صدیقین از اهل صدیقین و فلان اینا. احتمال زیاد من قصد واقعا قصد بی احترامی رو ندارم، حقیقتی که عرض میکنم اینا از حشیش استفاده میکردن، اینا دوزهای بالا مصرف میکردن، یک سری حسهایی به اینها دست میداد. من نمیگم اینا دروغگو بودن، نه. همین الان هم توی اهل عرفان اگه وارد بشید به مقامات بالا که برسید شما رو اصلا میبرن پای بساط و اونجا باید شما انقدر مصرف کنی که مست لایعقل بیفتی. بعد میگه چون به هوش آمدم یکی دیدم مابقی سر به سر خطوط و نقوش. باید شما اول مدهوش بشی بعد به هوش بیای ببینی که کل جهان هستی یکیست و یک نور هستیست که در اون همه چیز وجود دارد. اینا یک سری حس هاییست که شما پس از مصرف حشیش میتونید درک بکنید. یعنی تا زمانی که شما از این مواد استفاده نکرده باشید هر چقدر زور بزنید این ابر نامرئی که در اون موجودات هست رو تصور بکنید متوجه نمیشید. ولی وقتی که شما اینا مصرف میکنید میبینید قشنگ، حالا گل حشیش، من نمیدونم این چیزی که هست توی بازار اگه تغییر بفرمایید دوز بالایی رو مصرف بکنید. کنید و مدهوش بیافتید زمین، میبینید یه نورایی رو میبینید توی همه چی هست و میره تو میاد بیرون، بعد میفهمید خدا چیه، اینا به چی میگفتن خدا. ولی خب با چشم معمولی ما دیده نمیشه، اینها با چشم بصیرت دیده میشود. یعنی شما باید اهل بصیرت باشید تا ببینید. خب از نظر آقای ملا صدرا اصالت وجود، یعنی همین چیزی که اینا میگن اسمش میشه اصالت وجود، یعنی یه چیزی هستش که هست و همه هستی ها از اون هست، وجود کلیه، وجود در جهان خارج. میگه عقل ما رو مستقیم به ذات حق رهبری میکنه، نه به چیز دیگه و غیر از حق، یعنی نه از افعالش نه از مخلوقاتش. ما اصلا اینجا استفاده ای نکردیم، هیچ دلیل دیگه برای حق نیاوردیم، مثلا تعریف رسیدیم به خدا. بله راست میگن، اگه واقعا صرف یک نامگذاری باشه ایشون از تعریف به خدا رسیدن، هیچ اثباتی هم لازم نبود. همین که فقط ایشون گفتن خب اون وجوده اسمش بشه خدا، اثبات شد دیگه، اون وجوده شد خدا. فقط یک چیزی هست بین حمل اولی و بین حمل شایع صناعی، تفاوت هست جناب آقای ملا صدرا. این نقد رو ما به برهان‌های وجودی همش وارد میکنیم، دقیقا هم همین یک نقد رو ما وارد میکنیم. میگیم این که شما در تعریف گفتید که مثلا سیمرغ چیزیست که 1000 متر طول داره و وجود دارد، درسته سیمرغ رو من مفهومش رو فهمیدم، لزومی ندارد که در جهان خارج در ادراکات من در واقع سیمرغ وجود داشته باشد. به حمل اولی موجوده چون جزء ذاتشه، اصلا موجود بودن جزء ذاتشه، ولی به حمل شایع صناعی یعنی در جهان خارج در ادراکات من در واقعیت، در این چیزی که ما بهش میگیم واقعیت، آیا اینجا هم وجود داره یا فقط شما یه چیزی رو تعریف کردید که تو تعریفش اومده وجود داشته باشه؟ این دو تا مطلبه. این ابر نامرئی آیا فقط صرف یک تعریفه یا اینکه نه شواهدی هست که چنین ابر نامرئی وجود داره؟ خب حالا آقای مسوایی از چی میفرمایند؟ ایشون میفرمایند که برهان ملا صدرا اومده سه تا مقدمه رو استفاده کرده. مقدمه اول اصالت وجود و اعتباری بودن ماهیت، یعنی همین ابره که من گفتم اصل اصلا معنی نداره. یعنی چی اصل؟ اصل وجوده، ما بحثش رو کردیم توی برهان وجود. میگن اینا که میگن اصالت وجود یا میگن اصالت ماهیت، اصلا معنی اصل یعنی چی اینجا؟ یعنی چی وجود اصله؟ یعنی چی ماهیت اصله؟ اصل بودن رو اصلا اینا تعریف بکنن دیگه. تعریفش اینه، اینا منظورشون اینه که اصالت وجود منظورشون وجود خارجی داشتنه. میگن آقا وجوده اون چیزی که در جهان خارج وجود داره، ماهیت اون چیزی که ما میایم از این انتزاع میکنیم. منظورش اینه که جهان خارج فقط وجوده، شما اومدی به بعضیش گفتی درخت، این ماهیت اعتباریه تو ذهن شماست. آقا اینش هم درسته ها، یعنی بله ماهیت رو ما انتزاع میکنیم درون ذهن ما هست، اما در جهان خارج وجود وجود ندارد. وجودم یه کلی که مثل درخت اومدم انتزاع کردم. در جهان خارج موجودات ماده و انرژی وجود داره، اینو خوب دقت بکنید. وجود اگه اینا به ماده انرژی میگن وجود، خب بحث دیگه ای میشه. اگه اصلا به ماده هم نمیگن وجود، فقط به انرژی میگن وجود، باشه یه چیز نامرئیه که تو جهان هستی هم هست، بعضیاش هست بعضی جهان نیست. انرژی اینم خوب دقت بکنید، انرژی اینجوری نیست که همه جا باشه، کم داره زیاد داره. اینا راجع به وجود این حرفو نمیزنن، میگن نه همینجوری همه جا هست، هر شادن ورداری تموم نمیشه مثلا، این همچین حرفایی میزنن. مستقل از مکان و زمان تصور میکنن، به انرژی نمیخوره چیزی که اینا میگن. یعنی من نمیتونم بگم وجوده که اینا میگن اون ابر نامرئی وجود، همین
انرژی باشه، نه انرژی فیزیکی به اون نمیخوره. حالا مقدمه اولش بله اصالت وجود اعتباری بودن ماهیته، مقدمه دومش مراتب داشتن وجود و بین علت و معلول اینشون میگن که باید مراتبی باشه، یعنی وجود علت قوی تر از وجود معلول باید باشه، و مقدمه سوم میگن آقا ملاک نیاز معلول به علت چیست، همین تعلق و ربط بودن وجود معلول، یعنی اینکه وجود معلول یه حالت تعلق و آویزون بودنی داره نسبت به علت، این میشه ملاک نیاز معلول به علت. همون برهان امکان فقری بحثشو کردیم، گفتیم یک جوری فقیر انگار نسبت به. حالا این حرفای مصباحه ولی من نمیدونم ایشون مقدمه دوستش کجا استفاده کرده توی برهانش، اصلا برهانی که نبود، صرف یک نامگذاری بود و از مراتب داشتن وجود و علت و معلول و امکان فقری و نیاز معلول به علت هم که استفاده نکرد واقعا. ولی آقای مصباحه یزدی میگن که شما این سه تا مقدمه رو که بپذیرید برهان صدیقین رو میتونید خوب متوجه بشوید. خب آقای مصباح میفرمایند که برهان ملا صدرا از برهان وجود امکان یکمی بهتره، یه سری خوبیایی داره که اون نداره. خب چه بهتری داره؟ ایشون میگن که در برهان روی مفاهیم وجودی تکیه شده، از ماهیت و امکان ماهوی و اینا ذکر به میان نیومده، یه جورایی مثل برهان امکان فقری است که اومده خود وجودش، ما گفتیم امکان فقری میاد رو خود وجود دست میگذاره، میگه خود این چیزی که تو خارج هست یک جورایی بار منفی داره، یک جورایی تو ذاتش اون نیازش نهفته هست، نه اینکه مثلا من اومده باشم انتزاع کرده باشم بگم ماهیت این از اون علت و اینا، نه خودش اصلا فقیر هست در ذاتش و تو جهان خارج زیر میکروسکوپ ببینید شما فقرش رو، اینجوریه یعنی. و میگن که این برهان با اصالت وجود مناسب تره؟ بله هست، ولی ما اصالت وجود اصلا اصالت و این سر قبول نداریم بابا، این ابر وجود برای 2500 سال برای فیزیک اون موقع است، به خدایی که شما میپرستید الان علم پیشرفت کرده آقای مصباح یزدی، واقعا این مباحث الان دور از شأن یک فردی است که در قرن 20 زندگی میکنه، دلشون که از دنیا رفتن آقای مصباح یزدی، ولی خب واقعا دور از شأن جامعه ما و دانشمندان جامعه ما که برن فیزیک 2500 سال پیش رو بیارن مبنای فلسفه خودشون قرار بدن. اینا مباحث جهانشناسیه، مباحث فیزیک که اومده مبانی فلسفه شده، اینو بهش دقت بکنید، اینا یک درکی از جهان هستی داشتن، اینا یک سری پیش فرض‌هایی رو در فیزیک و جهان بینی جهانشناسی داشتن، بعد با توجه به اون درک، حالا بدویک اشکالی نمیگیریم به مردم اون زمان، هیچی نبوده اون موقع، بعد نیست برای مردم اون موقع، برای ما ولی بده، تو عصر تکنولوژی برای ما بده این حرفا، خیلی هم بده، نه اینکه کم بد باشه، باز برای زمان ملا صدر حالا میگیم اب نداره، اون موقع هم باز شاید بد نبوده، ولی باز الان دیگه الان واقعا جایی نباید داشته باشه توی فلسفه ما، چون فیزیکش از بین رفته دیگه، بطلانش واضحه این مباحث. بعد میگن که این برهان نیازی به ابطال دور تسلسل نداره، راست میگن، اصلا برهانی نبود که از دور تسلسل استفاده کنه، یه نامگذاری بود فقط، یه برهان وجودی بود به نوعی، و میگه خودش یک نوع برهانی است برای بطلان تسلسل در علتهای فاعلی، که من قسمت دومش متوجه نمیشم، یعنی این نامگذاری چرا باید بطلانی باشه برای تسلسل در علتهای فاعلی، ایشون هم بیشتر از این اثبات نمیکنه، حرف غلطیه این، ولی حالا این که به دور تسلسل احتیاج نداشت قبول داریم، و میفهمن که به کمک این برهان صفات کمالی خداوند رو نیز میتوان اثبات کرد، که غلط این حرف، نمیشه اثبات کرد. بیا الان شما یه ابری دارین، الان برفس من میگم وجود داره، یه ابری هست، ابر وجود، شما خب بیاید مثلا یه صفات قدرت رو از به این نسبت بده، ببینم اثبات کنید که این قادر است، حی حیات رو به این نسبت بده، واکنش دادن رو، نمیدونم اراده رو، یه چیزی که شما به خدا میگید که مهربان بودن رو، علم و دانش رو، شما یه چیزو اثبات کن. حالا من فرض کن که پذیرفتم ابری است، ابر نامرئی، ابر وجود، هر چیزی که میخواد وجود بشه میره یه دایره دور بخشی از این میکشه و اون وجود رو داره خودش محصور میکنه. حالا مثلا خب شما چجوری صفات کمالی خدا رو به این اثبات میکنید؟ اصلا زنده بودن شما چجوری به این زنده بودن شرایطی داره دیگه، شما به هر زیست شناس بگه و شرایط زنده بودن چیست، به هر دانش آموزی که کنکور میده 7-8 تا شرط برای شما میشمارن، میگن آقا موجود زنده موجودی است که این 7-8 تا شرط رو داشته باشه، شما زنده بودن خدا رو ثابت کن، اراده داشتنش رو ثابت کن، اختیارش رو ثابت کن، قدرتش رو ثابت کن، علم و دانشش رو ثابت کن، بعد ما میرسیم سراغ چیزای دیگه، خالق بودنش و اینا. واقعا اثبات نمیشه کرد، چجوری اینا ادعا میکنن که بکنن که این بارها میشه اثبات کرد؟ خب بین مطرح بکنید، نه اینکه ما ندیدیم ها، چرا مطرح کردن، رفتیم دیدیم که ادعای محضه، یعنی اونها هم برهان نیست، اگر بود من انقدر انصاف داشتم که بگم نه واقعا اثبات میکنم، نه حقیقتا اثباتی در کار نیست. تقریرهای دیگه هم هست، من اینا رو دیگه براتون نمیگم، خیلی تفاوت نداره، کسی علاقه داشت میتونه بره تقریر محقق اصفهانی هست، تقریر علامه طباطبایی که اصول فلسفه و روش رئالیسم میشون هست، و حالا اصطلاحات دیگه ای رو میشه میاد تعریف میکنه، بحث ضرورت ازلی هست، اینا خیلی مباحث قوی نیست، یعنی منم میتونم الان برای شما این مباحث توضیح بدم، حداقل شما بفهمید منظور اونا چیه، ولی خودتونم بخونید متوجه میشید، هیچ دردی هم درمان نمیکنه، اینا یک ربطی به اثباتشون داشت، ما فهمی کردیم با هم بحث میکردیم، نه دیگه کل برهان صدیقین همین بود،
یک چیزی رو برای شما تعریف میکنه، شما باید بپذیرید که وجود داره، بعد میگن اون خداست. خب این بحث برهان صدیقین بود، بیشترش ارجاع بود به مباحثی که در برهان وجود امکان مطرح شد. یعنی شما باید اول اون رو خوب متوجه شده باشید تا این دیگه برای شما یک فقط جنبندی بشه و بدون مراجعه به اون قسمت‌ها شاید خیلی متوجه نشید. بعضی از عرفان‌ها الان اینو میگن، از این عرفان‌هایی که میگن کائنات خداست. کائنات یعنی چی؟ کائنات یعنی هر آنچه هست، کون یعنی بودن، کائنات خداست. با کائنات یکی باشه مثلا چی؟ یعنی چی یکی باشه؟ یعنی شما الحمدلله یکی نیستی با کائنات، شما بخشی از این موجوداتی هستی که توی کائنات تو جهان هستی هستن دیگه. شما چجوری میخوای با کائنات یکی بشی؟ این حرف عرفانی هست، این قشنگه برای اینکه حالا به صورت شعر در بیاد، برای اینکه بگی دو نفر مثلا تکبیر بگن یا مثلا دو نفر باده ای بنوشن و اینا، هر مثلا استوری بکنه یکی. این حرفا به درد پشتوانتی هست، به درد مثلا اینجوری حرفای زیبا هست، ولی به عنوان حرف منطقی اگه شما بخوای اصول زندگیت رو روش بنا بکنی، نه دیگه، حرف منطقی نه. یکی شدن با کائنات، حالا شما پودر هم بشی، تبدیل به انرژی هم بشی، با کائنات یکی نمیشی دیگه. چجوری شما میخوای با کائنات یکی بشی؟ اون چیزی با کائنات یکیه که خود کائنات باشه، یعنی هر آنچه هست باشه، خودش با خودش یکیه. حالا به هر حال اینا یک همچین حرفایی رو میزنن، اینو میگن کائنات خدا. خب باشه، ما این خدا رو میپذیریم که وجود داره، بله دیگه، هر آنچه تمام کهکشان ها رو شما رو هم دیگه خوشهای کهانی رو جمع بزن، چه اونایی که ما کشف کردیم، چه اونایی که کشف نکردیم، و چه اونایی که انقدر دوره که ما هیچ وقت هم نمیتوانیم کشف بکنیم، همش رو هم بگیش بزن خدا. بله چنین خدایی هست. ما به خدا این فصل اول رو گذاشتیم، فصل مفهوم خدا. اول شما بگو آقا خدا منظور چیه، بعد ما ببینیم که آقا اون خدا رو قبول داریم یا نداریم. ما الان هممون این خدا رو قبول داریم، ما منکر وجود خدا نیستیم، ولی خدای ادیان نیست این خدا دیگه، این حواستون باشه ها. خدای ادیان همین خدایی که مولا صدرا میگه، الان برفرض که این ابر انرژی، این الان خدایی ابر وجود، این وجود هم داشته باشه، همچی چیزی باشه به حمله شایع صنایع، برفرض که همچی چیزی اصلا باشه، این خدای ادیان نیست. اینو باز دقت بکنید، این خدا نمیتونه حرف بزنه، نمیتونه پیغمبر بفرسته، نمیتونه چیزی خلق بکنه. این رو تو ذهنتون باشین، بعد خیلی خارج از این چیز هست. یعنی باز اینم یه کسی باید باشه که بیاد یک ماهیتی رو بیاره، یه کمی از این خدا رو برداره بریزه توش تا اون ماهیت بشه وجود دار. یعنی کلی موجود دیگه لازمه تا یه چیزی اینجا وسط خلق بشه. اینا رو همش تو ذهنتون باشه. حالا اصلا ما بهش کاری نداریم، اصلش رو نپذیرفتیم، پس فرعش هم راجعش بحث کردن وقت تلف کردن. در قسمت آینده اگر موافق باشید ما راجع به برهان‌های وجودی، حالا چون که یکیش اینجا بحثش رو با هم دیگه داشتیم، بحث رو ببریم راجع به برهان‌های وجودی و تعدادی از برهان‌های وجودی رو با هم دیگه بحث بکنیم. امیدوارم هر جا که هستین شاد و سربلند و پیروز باشین. بدرود.